سعی کنین خو امروز در ویندوز سعی ما شما یک موضوع میخوانیم که او به نام چی یاد میشه. اینجا نوشته میکنم how to make سعی bootable سعی USB سعی USB. اینجا سعی میگه ما شما چطور میتونیم که یک USB را بوتیبل جور کنیم. بوتیبل با این معنی که کامپیوتر ای را بشناسه. بوتیبل ما شما با بوتیبل فلش کدام وقت ضرورت میشه؟ با بوتیبل فلش او وقت ضرورت میشه مثلا تو یک جای کار میکنی اونجا کامپیوتر سید روم نداره. چی داره؟ سید روم. ویندوز از این یک خراب شد یا ضعیف کار میکنه یا بعضی سافتویر که تو بیاری او انستال نمیشه. باز تو در این وقت با کامپیوتر خود چی میکنی؟ یک ویندوز انستال میکنی. صحیح است؟ ویندوز چی میکنی؟ انستال میکنی. خب علی از فلش ما شما امی فلش یا یو اس بی چطور بوتیبل جور میکنیم؟ اول خب باید که تو چی باشه؟ باید که تو یک مثلا یا سی دی یا دی وی دی باشه. از چی باشه؟ از ویندوز باشه. از ویندوز متوجه شد. یا ویندوز 7 یا ویندوز 8 یا ویندوز 10 باشه. از این باید تو یک دفعه اینجا ما میم از این باید تو یک دفعه صحیح است اینجا نمشته میکنم ایمیج بگیری. ایمیج صحیح است اینجا نمشته کردم یا باید چی بگیری؟ ایمیج بگیری. این که ایمیج چی است؟ حالا ما شما میخوانیم. صحیح است تا اینجا خب فهمیدید. صحیح است. خب اگر مثلا صحیح است مثلا که تو سی دی باشه صحیح یا دی وی دی باشه از چی باشه؟ از ویندوز. صحیح یا ویندوز 7 یا ویندوز 7 باشه یا ویندوز 8 باشه یا ویندوز 10 باشه. صحیح است. اگر تو امی فلش بوتیبل جور میکنی صحیح است فهمیدی د سید روم چی کو امی ویندوز بند است. چی کو بند است. فهمیدی بازور چی کو کاپی بگی. اگر کتی تو چی باشه ایمیج نباشه چی بگی؟ کاپی. وقتی که کاپی گرفتی اول امی فلش خدا صحیح اول کار صحیح اینجا نمشتم امی فلش خدا چی جور میکنی؟ بوتیبل جور میکنی. بوتیبل خودت جور میکنی. بوتیبل ما شما دو قسم بوتیبل جور کرده میتن. یکی صحیح است توسط صحیح اینجا نمشته میکنم یک توسط فلش که بوتیبل جور میکنیم یا اینجا نمشته میکنم بوتیبل جور میکنیم یک توسط سافتویر ما شما بوتیبل جور کرده میتن. یکی بدون سافتویر. امروز که ما شما میخوانیم بدون سافتویر است. مطلب فهمیدین؟ صحیح است. خب او را باز در فلش چی میکنی؟ در مو فلش بوتیبل او را چی میکنی؟ کاپی میکنی. مثلا از سی دی کاپی گرفتی او را در فلش خود باز اینجا بیاد در فلش خود او را چی کو؟ در فلش خود امو چی را پیست کو؟ امو ویندوز چی کو؟ پیست کو. امو ویندوز پیست کو. صحیح. خب وقتی که تو با کامپیوتر انستالیشن میکنی صحیح است مثلا تو فلش خو بوتیبل جور کردی وقتی که تو با کامپیوتر انستالیشن میکنی چی میکنی؟ کامپیوتر انستالیشن میکنی. صحیح است. فهمید انستالیشن اگر کتی در کدام وقت ما شما انستالیشن ضرورت داره؟ ما گفتم که کامپیوتر بسیار ضعیف کار میکنه یا مثلا در اسکرین فقط کرسر نشان میده دیگه هیچ چیز نشان نمیده یا مثلا اونجا نوشته می باشه که آل کنترل دیلیت بزن. صحیح است. فهمیدی کامپیوتر پیش میره خو پیش نمیره یا اونجا نوشته میکنه که ویندوز چی شده؟ کراب شده. دی وقت شما چی میکنی؟ انستالیشن میکنی. صحیح است. فهمید یا صبح مثلا یک جای میمان میشه یک نفر پیش کامپیوتر میاره میگه با ما این انستالیشن کو. صحیح است. فهمیدی سافتویر انستال نمیشه دیگه کدام مشکل باید دی وقت شما چی کنی؟ انستالیشن کنی. فهمیدی اگر کتی تو مثلا اینجا نمشته کردم اگر کتی تو کامپیوتر مثلا لپتاپ است یا دسکتاپ است هر چیز کی چی باشه مثلا لپتاپ است یا دسکتاپ است. صحیح است. فهمیدی اگر مثلا یا کامپیوتر مثلا ما لپتاپ دارم صحیح است وقتی که ما با او انستالیشن میکنم و کدام کمپانی است مثلا دل کمپانی است. اینجا نمشته کردم کدام کمپانی است؟ دل. با دل کمپانی باید همینجا به F12 صحیح است مثلا امو فلش که تو انداختی صحیح است کامپیوتر چی کو از بطن بند کو. کامپیوتر از بطن بند کو F12 بزن. وقتی که F12 زدی اگر دل کامپیوتر باشه اونجا با تو یک مسیج میده در پرده سیاه چی میه یک مسیج میه اونجا یو اس بی نمشتم یو اس بی چی را انتخاب کو؟ یو اس بی. او را چطور انتخاب میکنی؟ او توسط ای بطن چی میشه؟ انتخاب میشه. بی توسط ای پایین میه ای بالا میره. یو اس بی را انتخاب کو و او اینجا نمشته کردم چی را
USB صحیح است اونجا USB انتخاب کو صحیح دا USB انتخاب کو و او را چی کو انتر انتر وقتی که انتر کردی اینستالیشن چی میشه شروع میشه اگر HP کامپیوتر باشه کدام کامپیوتر باشه HP کامپیوتر باشه با HP F9 که صحیح است مثلا کامپیوتر شت داون کو F9 بزن وقتی که F9 زدی باز مجھے USB انتخاب کو بخاطر که از USB اینستالیشن میکنی اگر مثلا یک کامپیوتر باشه مثلا توشیبا هم F12 است صحیح است اگر مثلا دیگه کمپانی باشه باز کوشش کنید اسکیپ توسط اسکیپ هم با ستاپش میاد فهمیدین نه خب حالا ما میم بوتیبل فلش از کدام جا جور میکنیم سیکو ما د کامپیوتر صحیح و وقتی که تو بوتیبل فلش جور میکنی صحیح مثلا اگر ما همین جمع بوتیبل فلش جور میکنم اینجا نمشته کردم نوتپاد نمشته کردم بوتیبل فلش که جور میکنی اگر کدی تو چی باشه مثلا ویندوز وقتی که با کامپیوتر تو ویندوز آف انستال میکنی صحیح کدام ویندوز انستال میکنی ویندوز آف انستال میکنی باید کدی تو چند جی بی باشه 8 جی بی چی باشه 8 جی بی فلش باشه یو اس بی کدی باشه صحیح چند جی بی باشه 8 جی بی باشه اگر از 8 جی بی زیاد هم باشه مشکل نمیده صحیح اگر تو میخوای که ویندوز صحیح با ویندوز 8 هم صحیح ویندوز 8 که باشه بازم به 8 جی بی فلش ضرورت است 8 جی بی زیاد باشه مشکل نمیده اگر میخوای که ویندوز 10 انستال کنی صحیح با ویندوز 10 باید که تو باشه چند جی بی فلش 16 جی بی چی باشه فلش که تو چی باشه فلش که تو باشه صحیح فهمید ایتونه که 2 جی بی فلش باشه و تو میخوای ویندوز 7 انستال کنی اینجا سپیس نداره صحیح فهمیدی خب مالی ما میم بوتیبل فلش ما گفتم وقتی که تو بوتیبل فلش جور میکنی چند رقم جور میشه دو رقم یکی توسط سافت‌ویر صحیح اینجا برای نمشته میکنم یکی توسط سافت‌ویر جور میشه یکی همیتوس از طریق بدون سافت‌ویر صحیح است فهمیدی خب این نورسش اینجا نمشته میکنم خب اینجا نمشته میکنم بوتیبل چی بوتیبل فلش صحیح است بوتیبل فلش خب بوتیبل اینجا نمشته کردم چی نمشته میکنم how to make bootable flash یا USB صحیح خب از این طریقه چی است بگن با ما صحیح طریقه اول چی میکنم اول بالا استارت اینجا نمشته کردم استارت مینو کلیک میکنم صحیح است استارت مینو صحیح استارت مینو دا استارت مینو دا میجا بیا سرچ چی را میگه یک چیزا که پیدا میکنی آفرین سرچ دا سرچ چی نمشته میکنی دا سرچ چی نمشته میکنی CMD نمشته کن و او را چی کو انتر کو ENTER امروزی تو گنگ سستم انتر سپلنگ هم یاد ندارم خب وقتی که او را انتر کردی باز اینجا یک پرده سیاه میاد صحیح اونجا چی نمشته میکنی دیسک پارت نمشته کن صحیح اینجا برای نمشته میکنم داول قدم چی را نمشته میکنم این تو نه که یک نمشته کنی اینجا نمشته میکنم چی نمشته میکنم دیسک پارت نمشته کن دیسک پارت او را چی کو انتر نمشته نکنین انتر بزنین صحیح خب وقتی که دوم استپ چی میکنی باز اینجا نمشته کو لیست LIST لیست چی نمشته میکنم دیسک او را چی میکنم انتر میکنم صحیح خب باز دا اونجا همیشه چی را انتخاب میکنی اینجا دا سوم استپ باز اینجا بیا سلکت کو سلکت مطلب انتخاب کو سلکت انتخاب کو چی را انتخاب میکنم دیسک چی نمشته 1 صحیح است 1 بازو را چی میکنم انتر صحیح است فهمید دا چهارم استپ چی میکنی اینجا نمشته میکنم آفرین شاباش آفرین کلین بخاطر چی میکنم پاک شوا صحیح است ویروس بکشه صحیح است فارمت صحیح خب کلین شونه باز دا سوم پنجم استپ چی میکنی کریت پارتیشن TION و اینجا نمشته کردم چی نمشته میکنم پرایمری سپلنگ صحیح است صحیح است پرایمری نمشته و اینا چی کو انتر کو دا ششم استپ چی میکنی select partition آفرین اینجا چی نمشته میکنی سلکت نمشته کو صحیح سلکت چی نمشته میکنم پارتیشن نمشته کو پارتیشن صحیح است سلکت پارتیشن نمشته کردم باز اورا یک پارتیشن میکنم اورا چی کو انتر صحیح باز چی میکنی هفتم استپ format آفرین اینا فارمت اینجا نمشته کو
FS نمشته کو فایل سیستم معنا میتا مساوی انتیفیس NTFS نمشته کو نیو سیاس تکنولوژی فایل سیستم معنا میتا سیاس خب باز او را چی میکنین اینجا نمشته کو کویک نمشته کو سیاس سیاس اینا بخاطر این نمشته کردم که سرامی یکی فکت است سیاس یکی انتیفیس است انتیفیس نیو تکنولوژی فایل سیستم معنا میتا این باز خوب مقبول اینا فرمت میکنه این خوب کلین شد پاک شد سیاس این باز توسط این چیکو سیاس وقتی که ما شما USB را فرمت میکنیم اونجا یک فکت می باشه یک انتیفیس خو خیر است فقط همین را نمشته کو اینجا نمشته کو چی نمشته میکنیم انتر نمشته کو انتر اشتم استپ چی است نه خب اشتم اکتیو نمشته کو شاب حسین خلاص اکتیو سیاس و اینا چی میکنی انتر میکنی نوم استپ ASSIGN assign نمشته کو و او را چی کو انتر نمشته کو بیان کی پرکتیکال کنیم سیاس این نوتس بود خب بیان اینا ما بسته میکنم اینجا گفتم که استارت مینو کلیک کو چی نمشته کو CMD نمشته کو چی نمشته میکنم دسپارت نمشته کو و این مسیج میدا یس و چی لست و دیگه میگه CMD نمشته کو لست چی نمشته میکنم دسک چی نمشته انتر و اینجا نمشته کو چی نمشته سلک دسک چی وان سیف انتر سیف و اینجا نمشته میکنم کلین نمشته کو انتر سیف خو و اینجا نمشته میکنم چی نمشته میکنم کریت کریت پارتیشن PARTITON پرایمری PRIMARY پرایمری سیاس پرایمری باز چی نمشته میکنم آفرین دامی 1A دامی USB پارتیشن میکنم نه سلیک چی نمشته میکنم پار اینجا نمشته کنم پارتیشن چی نمشته میکنم 1 نمشته ایرا چی کو انتر خب باز اینجا چی نمشته میکنم فارمت کو می فلش ما فارمت کو و FS مساوی NTFS سیاس و کویک ایرا برای تعالی نشان میتم کی چی است ایرا ما انتر کردم این علی ای بچند فیصد میره 100% میره خب ای با 100% رفت ایرا کم ذره کلان میکنم حالا که ختم شد ما کلان یادیم خب با 100% چی شد رفت باز اینجا چی نمشته میکنم اکتیو نمشته کو ای تو نه که نام خدا نمشته کنم خب باز اینجا نمشته میکنم اساین اساین سپلینگ صحیح است مطمئن هستید انتر وقتی که انتر کردی سیکو خب بودیبال خود جور شد ما گفتم اگر کتی تو صحیح مثلا امی ایمیج باشه ایمیج باز ما شما درس میخوانیم که ایمیج چی است ایمیج یک یاد بگیرید اگر ما شما از ویندوز ایمیج بگیریم او ویروس خراب نمیکنه ویروس چی میکنه خراب نمیکنه مثل که شما در اکسل ورد کار میکنه یک چیز در PDF ذخیره میکنه PDF فایل ویروس خراب نمیکنه مثلا ایمیج از چی گرفته میشه سافت‌ویر باشه سافت‌ویر بسیار زود خراب میشه صحیح سافت‌ویر زود چی میشه خراب میشه از فایل‌هایتان ایمیج بگیرین از ویدیوتان ایمیج بگیرین او باز خراب نمیشه ویروس سریع تاثیر نمیکنه خب ایمیج ما شما باز میخوانیم علی ما شما تیار ایمیج گرفتیم صحیح اگر ایمیج گرفته باشی اگر نه ایمیج نگرفتی صحیح یک CD بخر 50 روپیه CD ویندوز آف ویندوز 10 او را در اینجا بند است صحیح در سید روم او را چی کو رایت کلیک کری اوپن کی کری امی چی کا فایل کی است او را مکمل کاپی بگی کاپی گرفتی در فلش چی کو پیست کو تقریبا صحیح یا 10 دقیقه یا 15 دقیقه میخوای است تو صحیح است که مو کاپی میشه ویندوز بسیار گرنگ است نه اگر تو میگی که والا ما ویندوز نمیخرم از استاد ایمیج میگیرم رایگان صحیح است بازی تو کنین صحیح است باز اینجا ما ایمیج دارم صحیح است اینجا دا سافت‌ویر ایرا مثلا از کدام ویندوز ایمیج صحیح باز امیرا کلیک کنین رایت وقتی که رایت کلیک کردی ای امام تو ایرا انتخاب کو فقط ایرا انتخاب کو وقتی که ایرا انتخاب کردی صحیح کو علی بیا صحیح امینجا بیا بنام چی بود بنام امینجا بیا ایرا رایت کلیک ایرا اوپن کو وقتی که ایرا اوپن کردی امی ویندوز است مکمل ویندوز است
اینجا مکمل این انتخاب یا کنترل ای خو میفهمین مکمل انتخاب میشه. از این کاپی کو چی کو کاپی. وقتی که را کاپی کردی و همین جا بیا سیز دامی فلش یو اس بی خود چی کو ایرا پیست کو. کو اینجا الان ما پیست نمیکنم که بسیار وقت میخواه سه ما ایرا چی میکنم پیست میکنم داده که 15 دقیقه میگیره بس امی فلش تو شد بوتیبل جور. وقتی که آلی تو به نفر اینستالیشن میکنی ایتو نه که مثلا کامپیوتر امی تو باشه صحیح است علی کامپیوتر چالان اسیره که انداختی و فلش بوتیبل خراب میکنه. خو اگر کامپیوتر وایرس داشته باشه خراب میکنه. تو باز وقتی که با کامپیوتر اینستالیشن میکنی اول مکمل از پاور بٹن کامپیوتر یا شت داون کو یا از پاور بٹن باز امو فلش داخل کو صحیح ده کامپیوتر. اگر ڈیل کامپیوتر باشه چی بزن اگر ایچ پی باشه F9 اگر توشیبا باشه اگر دیگه کمپانی تو جور کرده باشی صحیح است مشکل بس است صحیح است. خب با سبب بخیر ایره ما و شما توسط سافتویر میخوانیم. صحیح سافتویر بیخی آسان است صحیح است مشکل خو نیست.